سلام و صد سلام. به به به. آقا بالاخره روز درازکش سیدعلی فرا رسید و همچی بفهمی نفهمی روشن شد که غلظت زهری که خورده تو چه مایاییه. حالا نکته جالب قضیه اینجاست که تیوی ریش به جای این که اصل مطلبو بگه واسه خر کردن بسیجیا هی بتونه برداشته شدن تحریما رو میماله رو قضیه. شمارش معکوس برای لغو تحریم‌های ایران. جمهوری اسلامی ایران و کشورهای عضو گروه 5+1 از امروز توافقنامه ژنو را اجرایی می‌کنند. معاون امور حقوقی و بین الملل وزیر امور خارجه گفت وزیران امور خارجه اتحادیه اروپا امروز در بروکسل قوانین تحریم ضد ایران را طبق توافق ژنو اصلاح می‌کنند. آقای عراقچی افزود آمریکا هم طبق توافق ژنو امروز دستورات لازم را به بانک‌ها، شرکت‌ها و مؤسسات اقتصادی ابلاغ می‌کنند. اینا که فعلا حلوای نسیه است. زهر نقد عظما رو بچسب. ما به ازای این همه که گیرتون اومده چی قرار شده بدیم؟ عضو ارشد تیم مذاکره کننده هستی درباره اقدام کشورمان هم گفت جمهوری اسلامی ایران نیز بر اساس برنامه اقدام مشترک ژنو داوطلبان غنیسازی 20% خود را در سایت‌های فوردو و نتنز تعلیق و در مدت 6 ماه نیمی از ذخیره 196 کیلوگرمی اورانیوم 20% خود را به اکسید تبدیل و نیم دیگر آن را رقیق سازی می‌کنند. همه رو ول کن، این قسمت داوطلبانه رو بچسب. خیر عظما رو چسبیدن دارن قلوب قلوب زهر رو میریزن تو گلوش، بعد میگن داوطلبانه است. ضمن اینکه من نمیدونم این الاغچی چرا اینقدر قضیه رو میپیچونه. بابا الان عالم و آدم فهمیدن. تو هم مثل این یارو صالحی شفاف سازی کن. مثلا در نتنز 1 تا 2 ساعت دیگه در نتنز این اتصال بین آبشارها رو متوقف بکنن، مهر و موم بکنن، بعد از نتنز میرن فوردو. این فکر کنم تا حوالی ظهر طول بکشه که فوردو هم اتصالات رو یه جوری مهر و موم بکنن و بنابراین ما میتونیم بگیم تا حوالی ظهر دیگه تولید 20% ما عملاً متوقف میشه. زیاد قصه متوقف شدن آبشارا رو نخور. از حالا به بعد آبشارای ولایت شروع میکنن به شرشر و ریزش. تا مهر و موم شدن بیت ولایت هم زمان زیادی باقی نمونده. اما سوالی که برای موشکاف ایجاد شده اینه که چرا این دوتا گاگول هیچ اشاره‌ای به خط قرمز عظما نکردن؟ بابا شربت مداری داره واسه خط قرمز سیدعلی بال میزنه. به رغم احترامی که برای تیم محترم مذاکره کننده کشورمان قائل هستیم، باید گفت در موارد یاد شده از حریف رو دست خورده و عرصه افکار عمومی را برای شانتاژ و یکتازی دشمن باز گذاشتند. قربون عمت بری با این احترامی که واسه تیم مذاکره کننده قائلی. خب یک کلام بگو با دشمن ساخت و پاخت کردن خلاصمون کن دیگه. اکنون لیست اقداماتی که ما در گام اول کوتاه مدت 6 ماهه باید انجام دهیم کاملا در رسانه‌ها منتشر شده و به طور واضح نشان می‌دهد ما برگشته ایم عقب و حتی در نقطه‌ای کمتر از خط قرمزمان، یعنی کمتر از غنیسازی صنعتی ایستاده ایم و امکان ادامه و توسعه برنامه هسته‌ای تا مرحله غنیسازی صنعتی را هم نداریم. اینم از خط قرمز ولایت که حالا دیگه زرد شده. بله چیزی که عیان است چه حاجت به بیان است. خب زهر که تو رگ و پی سیدعلی جورون بده همین میشه دیگه، میره تا لوز المیده‌شو میپکونه. دیگه واسه من یکی فیگور نرمش نیا، زهرو بخور مردنی دنبال اکبر بیا، آخ دنبال اکبر بیا. خاطرات امام محال یادم بره، تو این وضع درام محال یادم بره، وقتی زهر خورد امام محال یادم بره، گفت در اومد بابام محال یادم بره.
موشکافی